آقای خراسانی 30-40 روز پیش اومدم خونه از سر کار، دیدم زیر گلوی بچم یه قده‌ای متورم شده. گفتم حتما لوزشه، اما چند روز گذشت دیدم این سمت گلوش هم همینطور متورم شد. گفتم حتما لوزه است، تورم التهاب لوزه است. اما دیدم چند روزی نگذشت که دور تا دور گردنش پر شد از قطعه‌های مختلف. بردمش دکتر داخلی، گفتش که ببرید پیش فوق تخصص. آوردنش پیش فوق تخصص، گفت باید نمونه برداری بشه. نمونه برداری کردن، گفت آقا ببرش پیش یه دکتر که متخصص خون باشه. هر روز داشت نگرانی ما بیشتر میشد. بردمش پیش متخصص خون، گفت باید نمونه برداری کنیم. دوباره نمونه برداری و آزمایش. گفت آقا میتونی ببری سر یزد؟ گفتم آره چیزی شده؟ گفت نه نگران نباشید، ببرینش یزد، یه متخصص یه بیمارستان خوب ببیننش. گفتم که فردا؟ میگفت فردا دیره، همین امروز ببرینش. آوردیم یزد، متخصص دیدش، گفتش که میتونید امکانش دارید یه مدتی توی یزد بمونید. گفتم که چیز خاصیه؟ گفتش که شرمنده‌ام باید بهتون بگم، اما انشالله خوب میشه، بچه‌تون سرطان خون داره. پدرش میگه زانوهام شل شد و رو زمین نشستم. محمد امیر تو بخش بستری بود، اومدم بهش گفتم که بابا بس که باید یه مدتی یزد بمونیم. گفت قبلش منو ببر زیارت امام رضا. گفتم بابا بهتر بشی میبرمت. شروع کرد گریه کردن و ناله کردن. گفت منو ببر زیارت امام رضا، حتی اگه امروز. اومدم به دکترش گفتم که بچم خیلی بیقراره، میگه منو ببر. گفت اون بچه است آقا، بچت مریضه، باید درمانو شروع کنیم، باید شیمی درمانی بشه. گفتم از کی؟ از فردا، از یه ماه دیگه، 10 روز دیگه، اب نداره میریم بند. گفت نه از همین امروز هم دیره. گفتم نمیشه، طاقت نمیاره، گریه میکنه، بیقراره، بیا خودت بهش بگو. آقای دکتر اومد بهش گفت پسرم ان شاءالله بهتر میشی، چند روز دیگه میری. گفت فقط بریم زیارت امام رضا. میگفت دکتر عصبانی شد، گفت میمیری. گفت بمیرم، میخوام برم زیارت امام رضا. راه افتادیم سمت حرم علی ابن موسی رضا. یه جا گرفتیم برای استراحت. شب ساعت 1 شب بود. باباش میگه، بهش گفتم محمد امیر بریم زیارت؟ گفت بریم بابا. رفتیم زیارت نزدیک زری. گفتم بذارمت رو شونه هام پسرم. شکمش متورم شده بود، تمام زیر گلوش پر از قده‌های مختلف شده بود. مردم بهت فشار نیارم بابا. گذاشتمش رو شونم کنار زری، دست میکشید به زری علی ابن موسی رضا. دیدم داره دست میکنه تو جیبش. گفتم چیکار میکنی بابا؟ گفت قلکمو شکستم، میخوام پولاشو بندازم تو زری. یه چیزی بگم این وسط، باباش میگفت خدا میدونه بدون یه واو این برون بر میگفت. میگفت آقای خراسانی وقتی دستشو اومد این پولو بده تو زری، دیدم دستش رفت از لای شبکه‌ها داخل. به امام رضا گفتم آقا ببین چقدر دستاش کوچوله. اومدیم بالا سر حضرت، من شروع کردم نماز خوندم. گفتم محمد امیر هر چی میخوای به امام رضا بگو. هی میگفتیم بیایم حرم امام رضا، ما رو بیار، آوردیم این حرم امام رضا، اینم تو درد دل کن. گفتم نزدیک نماز صبح نمازمون خوندیم، خسته بودیم، یه روز تو راه بودیم. گفت بابا بلند شو بریم دیگه. اومدیم محل اصفهان که رفتیم خوابیدیم، بچه‌م خوابید. گفت تو خواب بودم دیدم سر صدا میاد، بلند شدم دیدم بچه تو خواب داره صحبت، مادرش رو سرش نشسته، هی تکونش میده محمد امیر محمد امیر. دیدم هی بچه‌م داره میگه زنگ میزنن. مادرش تکونش داد، گفت کی زنگ میزنه؟ محمد امیر. گفت امام رضا. دیدم هی تکونش میده مادرش. گفتم چیکار میکنه؟ داره خواب میبینه، ولش کن بذار از خواب بیدار بشه. بعد استراحت کردیم. فردا صبح که از خواب بلند شدیم بهش گفتم محمد امیر خواب چی می‌بینی؟ دیشب میگفتی زنگ میزنن. گفت بابا دیشب خواب بودم، تو خواب دیدم تلفنت داره زنگ میزنه، هر چی به شما گفتم تلفن زنگ میزنه خواب بودید متوجه نشدید، خودم گوشی رو برداشتم. گفتم آقا سلام. گفت محمد امیری؟ گفتم بله. گفت از طرف امام رضا زنگ میزنم، دعوت شدی حرم. دیدم شما خوابید، خودم راه افتادم به سمت حرم امام رضا. بابا دیدم درها بسته بود، در اول باز شد، در دوم باز شد، در سوم باز شد. دیدم تو ذریح یه آقای خوشگلی نشسته. من از محمد امیر پرسیدم که گفتم صورتشو دیدی؟ گفت خیلی خوشگل بود آقای، یه پیراهن سبز. گفت نزدیک رفتم، گفتم که سلام آقا. گفت محمد امیر چرا اینقدر بیقراری؟ گفتم آقا زیر گلومو ببین. لا اله الا الله. گفت پدر رو بزنم یا پسر رو؟ گفت مگه سفیدی زیر گلو رو نمیبینی؟ دست و پا میزند علی اصغر، رزق محرما اربعینیا، تیر دارد شتاب میگیرد، مگر این حنجر به هم خورده چند جرعه.
میگفت دستشو کشید زیر گلوم، گفت به زودی زود خوب میشید محمد امیر، دیگه دکترم نمیخواد بری. محمد امیر میگه تو این یه هفته‌ای که ما مشهد بودیم دیدم دونه دونه قده ها رفت تو، شکمم به حالت طبیعی برگشت. همه رو گفتم که اینو بگم میخوام کلید محمد امیر به من داد، میخواد به همه اعلام کنه. باباش میگه ازش پرسیدم چی گفتی به امام رضا؟ گفت بهش گفتم جون مادرت.